چی نوعی که در آتش سوختن بد میبینی برادری بزرگوار، تا گناه تا کفر و معصیت این چنین بد نبینی از ایمانداری حلاوت لذت احساس نمیکنی. متاسفانه امروز مسلمان و مسلمانزاده گناه هم میبینه دلش گم میزنه. والله قسم شیطان فریادش نمیکنه، با از قفای شیطان میدوه. امروز مسلمان از قفای شیطان امروز میدوه، گناه هم میبینه. سبحان الله، خیلی کار تعجب آور است که مسلمان از گناهش، از گناه تعریف شده است امروز در جامعه ما. امروز جوان شب تا سحر زنا کرده، سحر میاد نزد دوستاش، از خدا شرم نداشته و تعریف میکنه که من امشب تا سحر در فلان جای فاحشه خانه بودم، در فلان جای طرب خانه مست بودم، معصیت و نافرمان برداری پروردگار کردم، امشب صاحب و مولام از خودم غمگین و ناراحت و خفه گرداندم، شیطان خرسند کردم. چی بدبختی است ای برادری بزرگوار، این چی بدبختی